هفته‌های گذشته در رابطه با تحولات مصر با رفقای متعددی صحبت کردیم. امشب هم با آذر ماجدی عضو دفتر سیاسی حزب حکمتی است و شمال علی عضو مؤسس کانون کمونیسم پرولتری در جهان عرب گفتگو خواهیم کرد. آنچنان که در اخبار بود، در درگیری‌های چند روز گذشته بیش از 800 نفر کشته شده، از جمله اونها ده‌ها پلیس و اخبار البته پراکنده دیگری هم هست که خبر از آمار بیشتری از تلفات و کشته‌های این به اصطلاح اعتراضهای اخیر داره. آذر ماجدی از طریق تصویر و شمال علی از طریق تلفن با تلویزیون پرتو هستن. امشب به هر دوی شما خوش اومد میگم. آذر ماجدی اجازه بدیم با شما شروع بکنم. لازم هست که قبل از اینکه وارد بحث تحولات چند روز اخیر در مصر بشیم و کشتار چند روز اخیر در مصر بشیم، برگردیم به گذشته و مختصراً اگر بشه شما توضیح بدین که چه اتفاقی در مصر افتاده. ابتدا اجازه بدین به دوستمون شمال علی، خود شما و بینندگان عزیز تلویزیون پرتو شب بخیر بگم. مصر الان بیش از 2 ساله که با یک خیزش عظیم توده‌ای، خیزش انقلابی روبرو هست. مثل کشورهای دیگه توی منطقه، تونس و خب لیبی و سوریه هم که وضعیتشون به یک شکل دیگه افتاد و جنگ داخلی عملا یه سناریوی سیاه رو به هر دو تا کشور تحمیل کرد. به مصر برگردیم. اعتراضات مردم وسیعاً رژیم رو نشونه گرفت. مردم علیه تبعیض، علیه اختناق و سرکوب و برای یک جامعه بهتر، عادلانه‌تر و برای آزادی به میدان اومدن و تجمعات وسیعشون به خصوص تو میدون الحریه که همون آزادی باشه به سمبولی تبدیل شد توی خیزش‌های عظیم توده‌ای در کل جهان. به این ترتیب وقتی که اعتصاب‌های کارگری شروع شد، دیگه ارتش صلاح ندید که مبارک سر کار بمونه و برای نجات نظام، البته با چراغ سبز آمریکا، این رو باید اشاره کرد، برای نجات نظام سر رژیم رو گذاشتن کنار، یعنی مبارک رو گذاشتن کنار که بتونن کل اون نظام رو، نظام سرمایه‌داری رو حفظ بکنن تا اونجایی که ممکنه دست نخورده. و ارتش حکومت رو رأساً به دست گرفت و این اعتراضات مردم ادامه پیدا کرد. نکته جالبی که ما تو مصر شاهدش هستیم اینه که علیرغم ترفندهایی که بورژوازی بومی توی مصر و بورژوازی بین‌المللی به سرکردگی آمریکا، مانیپولاسیون‌های مختلف سیاسی که انجام شده، مردم کاملا خونه‌نشین نشدن. اعتراضاتشون به ارتش ادامه پیدا کرد تا اینکه ارتش یه انتخاباتی رو سازمان داد. همون موقعی که داشت انتخابات رو سازمان میداد، مردم اعتراض داشتن به شیوه سازماندهی این انتخابات و بعد ما دیدیم که اخوان المسلمین، مرسی از طرف اخوان المسلمین از تو صندوق بیرون اومد. مردم باز کوتاه نیامدن، باز اعتراضاتشون ادامه دادن. به ویژه در ماه نوامبر 2012، یعنی حدود شاید 8-9 ماه پیش، وقتی که مرسی طی یک فرمانی خواست بسیاری از قدرت‌ها رو تو دست خودش متمرکز کنه و ضمناً برای اسلامیزه تر کردن جامعه تلاش‌هایی رو سازمان داد، مردم وسیعاً به خیابون اومدن، اعتراضات وسیع داشتن، طوری که خبر از این میرفت که توی از مرسی مجبور شد یک بار از نماز جمعه پای برهنه فرار کنه چون جونش به خطر افتاده بود. و بالاخره دیدیم که توی اواخر ماه ژوئن و اول و دوم ژوئیه میلیونی مردم در اعتراض و به حکومت اسلامی اخوان المسلمین و برای سرنگونی اون به میدون اومدن. صحبت از 24 میلیون، 14 میلیون، 15 میلیون، راستش وقتی دیگه بالای 10 میلیون میره، 1 میلیون، 2 میلیون این بر اون بر زیاد تفاوتی نمیکنه. اون چه که هست این یک حرکت تاریخ ساز بود، یک حرکت بی سابقه در طول تاریخ بود که مردم این چنین برای سرنگونی یک حکومتی به خیابان‌ها بیان. ارتش اما برای اینکه ابتکار عمل رو به دست بگیره، جنبش مردم رو سخت کنه و اجازه نده که سرنگونی مبارک که به اسم مردم نوشته شده بود، حالا سرنگونی اخوان المسلمین هم به اسم مردم نوشته بشه، التیماتوم داد و بالاخره مرسی رو برکنار کرد تا اینکه خودش در واقع خودش رو در جلوی صف بذاره. و بعد ما شاهد این بودیم که از اون به بعد هواداران اخوان المسلمین
تحصن وسیعی داشتن، ارتش تهدید کرد نرفتن و بعد این روز وحشتناک حمام خون به راه افتاد. بحث از 800 نفر، 700 نفر، 500 نفر، چند صد نفر کشته شدن. در رابطه با اتفاقاتی که این چند روز اخیر افتاده اجازه بدین از شمال علی بپرسم که به صورت واقعی میدونم شما هم تعقیب کردین و خوب تعقیب کردین، هم رسانه های عربی رو و هم نشریات و روزنامه ها رو. شمال علی چه اتفاقی افتاده در ظرف این 4-5 روز گذشته؟ برای منم اول شب بخیر به همه شما و رفیق آذر اینجا با ما در این برنامه هست. با همه شما شب بخیر میگم. من راست شو بخواد رفیق آذر اون بحثایی که کرد کار منو آسون کرد، یعنی یک مرور پانورامی به همه احداث و مسائلی که مثل شاهدش بود ظرف 2 سال و نیمه گذشته گفت. ولی یه نکته اینجا خیلی مهمه، آدم باید روش تأکید بذاره. این انقلابو وقتی که شد اسمشو گذاشتن انقلاب 25 ینایر یا 25 ژانویه. ژوئیه اگر ژانویه ژانویه منظورم 25 جنوری 2011. اسمشو نگذاشتن 11 فوریه، چون در واقع حسنی مبارک در 11 فوریه ساقط شد، ولی اسم این انقلاب اسمش به روز شروع شدنشه، به خاطر اینکه کتاب انقلاب باز شده ولی هنوز در جریانه. این انقلابی است که هنوز در جریانه. ما در ضمن یک انقلابی که شروع شده و هنوز پایانش مشخص نیست داریم بحث میکنیم. یعنی هر مسائلی که ما میخوایم بحث کنیم، تحلیل کنیم، باید اینو در مد نظر داشته باشیم. من با این موافقم که مردم اومدن و مرسی رو در یک خیزش توده‌ای عظیم که خیلی بیشتر و قوی‌تر حتی از خیزش 25 ینایر بود این کار رو انجام دادن. ولی این که بگیم ارتش تونست اون جنبش رو ساقط کنه، من خیلی موافق این نیستم. این جنبش ساقط نشده. روزهای گذشته دیدیم یه حمام خونی تو قاهره برگزار شد. معلومه که هر آدم انسان دوستی، هر آدم آزادی خواهی قتل عام این همه مردم رو محکوم میکنه، ولی محض خود حمله کردن به چیزی که اسمش گذاشته بودن تحسن اخوان المسلمین محکوم نباید باشه. اخوان المسلمین اون فقط ارتش نبود که میخواست این تحسن انتها پیدا کنه، مردم هم این خواستو داشتن، چون این تحسن جایی بود که فتوای قتل صادر میشد، جایی بود که آدم‌های زیادی شکنجه میشدن، کشته میشدن، جایی بود که بچه‌ها رو سوء استفاده میکردن، داشتن کفن سفید رو بر تنشون میکردن و تظاهرات بهشون میکردن، جایی بود که اون جهاد نکاح رو به زنات تحمیل میکردن. تقریبا 76 زن اونجا جهاد نکاح بهش تحمیل شده که باید با یه مرد مسلمانی اینجا داره جهاد میکنه ازدواج کنه موقتی به خاطر این انقلاب و این چیزی که خودشون میخواد. ما اینو داشتیم تو قلب قاهره. تو قلب قاهره جایی داشتیم که 100,000 نفر زندگی میکنن، مردم میرفتن میومدن خونشون، بایستی چیزو شناسنامه‌شون رو نشون اون اخوانی ها میدادن که بذارن رد بشن. این نمیتونست، جامعه مصر نمیتونست این تعرض و به مدنیت و به آزادی ها و به چیزایی که در انقلاب به دست اومده بود تحمل کنه. ولی ما با این من شخصا اینو محکوم نمیدونم که حمله کردن، ولی طرزی که بهش حمله شد، کاری که ارتش کرد که اصلا برای اون ابطال کردن یا انتها دادن به اون تحسن نرفته بود، رفته بود مردم بکشه. من یه مقاله نوشتم گفتم آره شماره اهمیت داره.
وقتی بحث از یه جنگ شماره اهمیت داره، شماره کشته ها به شما نشون میده که این برای چی بوده. منظورم اینه که ما بایستی در این تقابلی که میگم میان دو ارتجاع، این فقط تقابل میان دو ارتجاع نیست، یه فاکتور دیگه هست که مردمه و مردم اینگاه میتونی بگی که همسو هستن با ارتش، همسو هستن با ارتش بر علیه اخوان و من اینو خیلی مثبت و خیلی پوزیتیو میدونم. ولی معلومه که کمونیست ها، چپ های اون جامعه، طبقه کارگر باید صف خودشون رو حتی در حین همسویی صف خودشون رو جدا کنه و نظر ارتش این کارو در ادامه گفتگو برمیگردیم به شما. از اونجا که زمان برنامه مقدار کوتاه هست باز هم با شما خواهیم بود. آذر ماجدی صحبت‌های شمال علی رو شنیدی، نظر شما در رابطه با این اتفاقات چیست؟ ظاهراً به حال اونطوری که معلوم هست اعتراضات و یا تحسن اسلامی‌های وابسته به اخوان المسلمین با مطالبات سیاسی هست و سرکوب خواسته‌های سیاسی اخوان المسلمین الان اونطور که در صدر خبرگزاری ها هست فرض گرفته شده. شما نظرتون چیه در این باره؟ من قبل از هر چیزی نکته ای رو که دوستمون شمال علی درست متوجه نشد تو صحبت من رو باید اصلاح کنم و بعد بحثم بکنم. من نگفتم ارتش جنبش مردم رو سقط کرد، گفتم برای تلاش برای سقط جنبش مردم اومد به میدون که ابتکار عمل رو به دست خودش بگیره. کما اینکه ما میبینیم اتفاقی که الان افتاده عملاً نشون دهنده این هست که چگونه پادر گذاشتن ارتش شرایط رو به یک حالت بحرانی رسونده. مردم میتونستن مرسی رو به زیر بکشن ولی ارتش اومد که اجازه نده این به اسم مردم ثبت بشه. من با شمال علی یک اختلاف زاویه داره بحثم. من به هیچ وجه همسویی با ارتش رو تایید نمی کنم. دو تا نیروی ارتجاعی دارن با هم می جنگن، اون وسط هم مردم نیروی سومی هستن که تو این وسط قرار گرفتن. اینجا دو تا نیروی ارتجاعی میخوان تلاش کنن مردم رو حاشیه‌ای کنن، جنبش انقلابی مردم رو حاشیه‌ای کنن و اجازه ندن که مردم به خواستهای خودشون یعنی آزادی، برابری و رفاه برسن. این روشنه. در این که تو اون تحسن اتفاقاتی که گفته شد میافتاد من هیچ تردیدی ندارم. ما بیش از هر جریان دیگه ای، ما که توی رژیم اسلامی رو با گوشت و پوست خودمون لمس کردیم، اسلامی ها رو میشناسیم، میدونیم از چه جنایاتی از دستشون میتونه بر بیاد و میدونیم چقدر ارتجاعی عقب مونده و نیروی سیاهی هستن. ولی بحث بر سر اینه که همونجا بخشی از مردم قربانی جریان اسلامی بودن، اخوان المسلمین بودن و ارتش با حمله‌ای که کرده شرایط رو وارد یک جنگ عملاً اگر الان شما یک جنگ داخلی رو به نوعی توی مصر شاهد بشید عجیب نخواهد بود. و این وسط اگر چنین اتفاقی بیفته قربانیان که خواهند بود قربانیان که خواهند بود مردم شریف، آزادیخواه و زحمتکش و کارگر مصر. و این اتفاقی که داره میفته ما باید کاملا برامون روشن باشه. طبقه کارگر، نیروهای کمونیست و چپ، نیروهای آزادیخواه، جنبش آزادی زن به هیچ وجه نباید با هیچ کدوم از این دوتا ارتجاع احساس همسویی بکنن، عمل هیچ کدوم رو تایید کنن، به طرف هیچ کدوم رو بگیرن. مردم باید به عنوان یه نیروی سوم در مقابل هر دوتا ارتجاع بایستن، وگرنه بحث همیشگی خواهد اومد که دشمن من پس دوست منه. و ما بارها دیدیم که مردم که آزادی خواهی، که برابری طلبی، که یک جنبش انقلابی که برای آزادی و برابری و رفاه بوده چطوری قربانی شده به این معنا که دو تا نیروی ارتجاع وقتی در مقابل هم قرار گرفتن یکیشو عمده تر دیده، یکیشو کمتر عمده دیده و با اون که کمتر عمده دیده همسو شده. در نتیجه الان ما تو شرایط پیچیده‌ای تو مصر قرار داریم و قضاوت در مورد این که الان چه کار باید کرد شاید پیچیده باشه، ولی اون چه که مسلمه نیروی کمونیستی توی مصر باید در مقابل هر دو تا نیرو، در مقابل ارتش و اخوان المسلمین موضع بگیره، تلاش بکنه برای تشکل دهی توده‌ای مردم، شوراهای مردم توی کارخونه، توی محیط زیست، توی دانشگاه
و خودش رو آماده بکنه برای اینکه در مقابل هر دوتای این نیرو بیسته. وگرنه ممکنه ما متاسفانه تو مصر هم با یک سناریوی سیاهی مثل سوریه یا لیبی روبرو بشیم، یا به هر حال خواست مردم اینجا قربانی بشه و مردمی که 2 سال فداکاری کردن، قهرمانی کردن و کوتاه نیامدن عملاً حاشیه‌ای بشن. من خلاصه بکنم صحبتم رو، هیچ حرکت از طرف اسلامی ها حمایت یا همسویی با ارتش رو توجیه نمی‌کنه. برای شمال علی السیسی ظاهراً گفته که کسی که الان به هر حال قدرت رو در دست داره در مصر به نیابت از ارتش، گفته که اخوان المسلمینی ها و کلاً جماعت اسلامی ها رو در دولت آینده دخیل خواهد کرد، از سوی اونها رو سرکوب میکنه. اتحادیه اروپا هم ظاهراً محکوم کرده این کشتار رو و قصد دخالت‌های بیشتری داره. از طرف دیگه خبرها حاکی از آزاد شدن حسنی مبارک در هفته آینده هست. ظاهراً دادگاه قاهره به جرائم مالی حسنی مبارک یا آخرین به اصطلاح جرم مالی حسنی مبارک رسیدگی کرده و تبرئه‌اش کرده و قرار آزاد بشه. سوالم از شما این هست که با توجه به کل این شرایط چقدر امکان به اصطلاح آوردن دوباره اسلامی ها در قدرت و حتی دولت قبل از اسلامی ها در قدرت یا در قدرت آینده هست؟ البته زمانمان محدود هست، حدود 4 دقیقه کلا زمان داریم. ببین، من اول راجع به همسویی یه کلمه توضیح بگویم، چون این مسئله خیلی مهمه به نظر من. همسویی هیچ کسی تصمیم نمیگیره، کمونیست‌ها تصمیم نمیگیرن که مردم همسو هستن با ارتش یا نه. این وضعیت اجتماعیه. ما حالا تو مصر فقط این نداریم که ارتش حمله کرده به اسلامی ها رو اونجا رو مثلا مردم کشته. ما 61 کنیسه کریستیان ها، مسیحی ها داریم تو گوشه و کنار مصر که به آتش کشیده شده. مردم امروز 24 نفر سرباز در سینا براشون یک کمین گذاشتن و 24 نفر دستشون رو بستن و از پشت تیرباران کردن. ما یک تروریسم اسلامی از افسرگسیخته رو در کشور مصر میبینیم و بیشتر خواهیم دید. مردم نمیتونن از جامعه دفاع نکنن و نمیتونن در مقابله با این تروریسم اسلامی موضع نگیرن. این همسویی ایجاد میکنه با ارتش، آره، ولی باید اینو در نظر داشته باشیم. شاید محکوم کردن این حمله به اخوانی ها هم همسویی با اخوان ایجاد کنه دیگه. ولی مسئله اینه که شما این مخاطر رو میبینی. اگه میخوای یه نیروی اجتماعی مستقلی ادامه انقلاب بده، باید تو همون کشمکش تروریستی، تو همون یعنی تهدید تروریستی شرکت کنه و بر علیهش بایسته. اگه نه، نمیتونه کاری از دستش بیاد و فقط بخوایم مستقل بمونه از دو طرف و کاری بکنه، بره مثلا شوراهای کارگری درست کنه، به نظرم خیلی واقعی به نظر نمیاد. اگه این مسئله رو شمال علی چقدر فکر میکنین که دوباره اسلامی ها و یا دولت قبل از اسلامی ها، دولت حسنی مبارک، خیلی این بعید نیست. ببین، بعید نیست، چون حالا امروز یه چیزی خیلی جالبی که منتشر شد اینه. اون مشکلی که مردم اومده بودن که بر علیهش خیلی از نیروهای لیبرال و چپ ها و کمونیست ها و تا جنبش های زنان و مترقی بر علیهش مخالف بودن، اون دستوری بود که گذاشته بودن مجلس شورای چیز. و اولین یکی از مسائل ماده ارتکل دوم این دستور بود که میگه ما شریعت اسلامی اونجوری داریم. اونو همون چیزی که بود امروز دوباره صادر کردن، گفتن اینه دستوری که ما میخوایم. این معناش اینه که زمینه سازان، زمینه همکاری کردن با اسلامی ها رو در و باز گذاشتن و این خیلی ممکنه که فردا و پس فردا اینو پیش بیاد. به خاطر اینه که باید مردم بر علیه اسلامی ها سنگر خودشونو محکم کنن، چون ما دیدیم اونا با هم بودن، شاید بعد از 2 روز دیگه هم با هم باشن، ولی اون
خطر و مخاطر اصلی که اسلام سیاسی در اون جامعه تشکیل میده این مسئله خیلی منطقی و پیچیده‌تر و بزرگتر و گنده‌تر از مخاطره که ارتش مصر با این که ارتش مصر یه ارتش خیلی بزرگ و خیلی ثروتمند و اصلا پولداری هست و یکی از اهرم‌های ضد انقلاب در مصر، ولی اسلامی ها خطر اصلی اون جامعه هستن که مردم باید بتونه بر علیهشون و سنگربندی خودشون محکم کنه و اینو نباید از یاد من بره. ممنون از شما شمال علی آذر ماجدی. ما 2 دقیقه وقت رو اضافه کردیم. دوست داشتم این سوال از شما بپرسم. ما در حد 2 دقیقه میدونم سخت هست در 2 دقیقه به این سوال پاسخ دادن، اما به هر حال تلاشتون رو بکنین. به نظر شما انحلال احزاب و سازمان‌های اسلامی در مصر و جارو کردن اسلامی ها از صحن جامعه در مصر، حالا به هر طریقی که الان ارتش داره این کار رو میکنه، به نفع جامعه هست یا نیست؟ و سوال بعد در ادامه همین سوال این هست که چه پیامدهایی برای جامعه داره؟ قطعا اگر ما بتونیم جریانات اسلامی رو ریشه کم بکنیم به نفع مردمه، ولی ریشه کم کردن به این شکل که ارتش بریزه و حمام خون راه بندازه و بعد تروریسمی را بیفته به شکلی که فرزند دیدیم تو الجزایر به راه افتاد تو دهه 90 و فرزند تو سوریه و لیبی اتفاق افتاد، به نظر من این به ضرر جامعه است. مسئله بر سر این که مردم قطعا باید از خودشون و از مدنیت دفاع کنن، ولی نه در کنار ارتش، نه در کنار یک نیروی ارتجاع. ارتش و نیرویی که فرزند رژیم مبارک بوده با اخوان المسلمین هیچ تفاوتی ندارن تا اونجایی که به ارتجاع مربوط میشه، به سرکوب مردم مربوط میشه. بحث ما باید به عنوان یک نیروی کمونیستی کارگری این باشه که مردم باید به عنوان یک نیروی سوم متشکل و شاید حتی در یه مقطعی باید لازم باشه که مسلح در مقابل این دو نیرو بایستن، وگرنه ما کاری که خواهیم کرد مثل 10,000 باری که در تاریخ اتفاق افتاده، شما پشت یک نیروی ارتجاع وای میستید برای اینکه یک ارتجاعی رو که فکر میکنید خطر بزرگتری منحل کنید یا سخت کنید. خیلی ممنونم از شما آذر ماجدی و همچنین شمال علی برای حضورتون در این برنامه. امیدوار هستیم در برنامه‌های بعدی بیشتر و مفصل‌تر با شما در رابطه با تحولات مصر صحبت بکنیم.